دوستان عزیز سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدیم به کانال فایتر دیلی. من مزدک هستم و توی برنامه امروز میخواستم اول در مورد جدایی امیرعلی اکبری صحبت کنم از سازمان وان چمپیونشیپ و در مورد این صحبت کنیم که چرا از سازمان وان چمپیونشیپ جدا شده. چون که این جداییش یه مقدار پرحاشیه بود و اول اومدن یه جورایی وانمود کردن که انگار وان چمپیونشیپ بود اومده قراردادش رو فسخ کرده و به قول انگلیسی‌ها کاتش کرده. ولی خب بعداً در اومد که قراردادش تموم شده با وان چمپیونشیپ. ولی قشنگ چند روز بعدش رئیس وان چمپیونشیپ آقای چاتریسی تیوتونگ اومد گفت که ما بودیم که نمیخواستیم با علی اکبری ادامه بدیم. اون دلش میخواست با وان چمپیونشیپ ادامه بده ولی ما نمیخواستیم باش ادامه بدیم و بهتر اول بره چند تا فایتر راحت‌تر رو بزنه تو اون سازمان‌های رده پایین‌تر. بعدن حالا شاید دوباره بهش اجازه دادیم وارد وان چمپیونشیپ بشه و اینجا دوباره مبارزه کنه. به هر حال این داستان خیلی پرحاشیه بود. همیشه سکه دو رو داره. ما اینجا فقط داریم یه طرف سکه رو میبینیم و داریم حرفای آقای چاتریسی تیوتانگ رو میشنویم، کسی که قبلا هم از این حرفا همچین حرفایی زده. حالا من اینجا میام خیلی چیزا بهتون نشون میدم و حرفای فایترهای سابق رو گوش میکنیم. فایترهایی که الان از وان چمپیونشیپ جدا شدن و دارن توی سازمان‌های دیگه مبارزه میکنن، مثل راینر دریدر قهرمان سابقشون که الان توی یو اف سی داره مبارزه میکنه. چند تا مصاحبه بهتون نشون میدم و مطمئنم اگر شما تا آخر این ویدیو به حرفای من گوش کنین و اینا، مطمئنم شاید یه مقدار نظرتون برگرده یا یه جور دیگه به این داستان نگاه کنین. به هر حال اول میخواستم در مورد علی اکبری صحبت کنم، همچنین در مورد آیندهش. احتمال داره توی فایت بعدیش کجا مبارزه کنه، تو چه سازمانی مبارزه کنه. در مورد همه اینا صحبت میکنم توی این ویدیو. بعد از اونم میخواستم در مورد یه خبر خیلی خوب صحبت کنم. پیوستن ایرج عزیزپور، کیک بوکسور سنگین وزن ایرانی، به سازمان گلوری. گلوری در حال حاضر بزرگترین سازمان کیک بوکسینگ دنیاست. کیوان سابقه، یعنی الان بزرگتر از گلوری هیچ جایی نیست. گلوری بزرگترین سازمان کیک بوکسینگ حال حاضر دنیاست و الان یه ایرانی واردش شده، باعث افتخاره و این تورنمنت 32 نفره است و هر کی بیاد این تورنمنت رو ببره $1,000,000 جایزه میگیره. حالا اول میخواستم در مورد علی اکبری صحبت کنم، بعدا میریم وارد این تورنمنت میشیم. در مورد این تورنمنت هم صحبت میکنم یه مقدار، ولی همونجوری که گفتم اول علی اکبری. خب بذارید اول میخواستم در مورد حرفایی که رئیس وان چمپیونشیپ زده صحبت کنم، یا بذارید اول همون چیزی که گفتم، بذارید اول اون چیزی که گفتم و بیام بگم اول چی اومدن گفتن. ببین بچه‌ها، اولین کسی که اومد این خبر رو داد این آقا بود. یه لحظه اجازه بدین پیداش کنم. این آقای نیک اکتین بود. این نیک اکتین رو من مطمئنم خیلیاتون دیدین. این یک خبرنگاریه که واسه وان چمپیونشیپ کار میکنه یا واسه روزنامه ساوت مورنینگ چاینا کار میکنه. یه روزنامه یک قشنگ، یعنی تموم اخبار وان چمپیونشیپ رو پوشش میده. این آقا هم قشنگ خبرنگار وان چمپیونشیپه. یعنی اگر یک چیز بد در مورد وان چمپیونشیپ بنویسه دیگه راش نمیدن، نونش آجر میشه و مجبوره که همیشه یه جورایی به نفع وان چمپیونشیپ بنویسه. هر چی که مینویسه یا در مورد هر چیزی که صحبت میکنه به سود سازمان وان چمپیونشیپه. این اومد چی نوشت؟ تاریخشو بذارم اینجا بهتون بگم. این قشنگ 9 فوریه است. الان 15 فوریه است، یعنی میشه گفت 6 روز پیش، نزدیک یه هفته پیش. این اومد گفت که وان چمپیونشیپ هست کات امیرعلی اکبری. کات معنیش چیه؟ یعنی فسخ کردن قرارداد. کات یعنی بریدن، ولی خب منظورشون وقتی که توی انگلیسی مثلا میگن یه سازمانی میاد یه نفر رو کات میکنه، یعنی یه جورایی اخراجش میکنه، یعنی هنوز قرارداد داشته ولی فسخ کردن قراردادشو به یه دلیلی. یا حالا مثلا یه نفر چند تا باخت پشت سر هم داشته
یا دیگه نمیخواستنش، یا اینکه مثلا یه کار بدی انجام داده که باعث شده اینا مثلا اخراجش کنن. این لحنی که این آقا اومد اینو نوشت یعنی یه جورایی وان چمپیونشیپ نمیخواستش، انداختش بیرون. یه کاری کرد علی اکبری که انداختمش بیرون، کات کردیم قراردادشو. ولی بعدش بزن اینجا، ولی بعدش در اومد که چی؟ اینجا بانکوک پست، این دیگه یه روزنامه معتبره. آره اینا هم اینجوری اومدن نوشت، اینا گفتن کات. حالا بعد از اینو ببینید یه هفته بعدش گندش در میاد که آقا این کات نشده، این کات نشده، این قراردادش تموم شده. خب قراردادش تموم شده. چرا؟ چون که اینجا دوباره بعد از یکی از همین ایونت های وان چمپیونشیپ که همین چند روز پیش اینا برگزار شد، توی پرس کنفرانسی اومدن از رئیس وان چمپیونشیپ یا اون مدیر عاملشون که آقای چاتری سیتیوتانگه پرسیدن که آقا این داستان علی اکبری چیه؟ کاتش کردین؟ این اومد گفت که نه، وان چمپیونشیپ تصمیم گرفت که دیگه با علی اکبری تمدید نکنه، حتی با وجود اینکه خودش دلش میخواست ادامه بده، با ما میخواست تمدید کنه، ما نخواستیم باش تمدید کنیم و بهتره که اول بره چند تا حریف راحت‌تر رو توی این سازمان‌های رده پایین‌تر بزنه، بعدن حالا برگرده شاید اینجا مثلا ما اجازه دادیم حالا دوباره وارد وان چمپیونشیپ بشه و مثلا حالا اینجا به مبارزه کردن ادامه بده. به این حرفایی که من میشنوم و اولندش که این حرفا به نظر من خیلی غیر حرفه‌ایه. خب واسه یه رئیس یه سازمان بزرگی مثل وان چمپیونشیپ بزرگترین سازمان حال حاضر آسیاست، توی آسیا بزرگترینه. رایزین و همه اینا پشت وان چمپیونشیپ میاد و وان چمپیونشیپ خیلی اسم معتبری داره توی آسیا، حتی توی دنیا. یعنی شما کل سازمان‌های برگزار کننده MMA رو بخواین حساب کنین و وان چمپیونشیپ که برگزار کننده مویتای بیشتر، گهگداری فایتای MMA هم برگزار میکنن. ولی خب توی این کمپانیایی که ورزش‌های رزمی رو برگزار میکنن، بذارین اینجوری بگیم، وان چمپیونشیپ بعد از UFC دومه، چون که تنها سازمانیه که در کنار UFC مثلا مرتب داره ایونت برگزار میکنه، هر هفته یا مثلا حداقل 2 هفته یه بار یا ماهی 2-3 بار اینا ایونتاشون رو برگزار میکنن. UFC هم که هر هفته مسابقاتش رو داره برگزار میکنه. PFL هم خیلی بزرگه، PFL هم آمریکاییه، ولی مثلا PFL فصلیه. PFL مثل فوتباله، یا مثلا 3 ماه تعطیله، فصل به فصل فایتاشون رو برگزار میکنن. مثلا میان یه فصل برگزار میکنن، این تورنمنت ها که تموم شدن، قهرمانشون مشخص شد، دوباره میره فصل بعدی، دوباره همه چی از نو دوباره شروع میشه. امکان داره مثلا 3 ماه تعطیل باشه. ولی وان چمپیونشیپ در کنار UFC یه کمپانیه که همینجوری داره مرتب فایتاشو برگزار میکنه. الان توی آمریکا هم دارن ایونت برگزار میکنن، اینا خیلی بزرگن، خیلی هم معتبرن. چرا رئیسش و اون مدیر عاملش باید بیاد همچین حرف غیر حرفه‌ای رو بزنه؟ من میخوام به این نتیجه برسم. اصلا یه جوری داره صحبت میکنه که انگار پشتش میسوزه، یه جایش داره میسوزه دیگه. مثل این میمونه که حالا من نمیگم علی اکبری اگر تو وان چمپیونشیپ میموند قهرمان میشد، اگه مونده بود 100% قهرمان میشد و اینا، چون که حالا علی اکبری ایرانیه. من میام اینجا قشنگ بی طرف قشنگ میام حقایق رو میکنم. به مالیخین که یه مرتبه باخته بود، حتی اگر دوباره هم با مالیخین مبارزه میکرد، مالیخین توی اون فایت فیوریت بود، بعد شانس بیشتر میدادیم به فیوریت، به اون کسی که فیوریته و مالیخین. و مقابل عمر کین هم مبارزه میکرد، مقابل روگ هم مبارزه میکرد، باید بازم میگفتیم روگ شانس بیشتر رو داره. ولی در کنار اونا علی اکبری دیگه بعد از اونا بهترینه تو وان چمپیونشیپ. چرا الان
این چتری یه جوری باید صحبت کنه که انگار زورش میاد جدا شده، یه جوری که مثلا دیدین همین اتفاق هم، چرا من دارم اینجوری میگم، همین اتفاق هم زمانی افتاد که انگانو بهشون گفت نه من نمیام اینجا. 2 سال پیش وقتی که انگانو داشت از UFC جدا شده بود، یه سالی بود هیچ جای مبارزه نکرده بود، بعد آخرین جاهایی که داشتن باهاش مذاکره میکردن یکی وان چمپیونشیپ بود، یکی PFL بود و وان چمپیونشیپ یه جورایی این اصلا رفته بود اونجا، یه جلسه گذاشته بودن با انگانو، میخواست انگانو رو بیاره توی وان چمپیونشیپ، یعنی داشت به آب آتیش میزد این آقای چاتری. ولی در نهایت انگانو گفت نه من میخوام برم PFL. همین که این داستان اینجوری شد، بعد یهویی همون روزا یهویی رئیس وان چمپیونشیپ آقای چاتری اومد گفت که بعد از بررسی دقیق و اینو careful reflection ما تصمیم گرفتیم که انگانو رو، ما گفتیم به انگانو رو تصمیم گرفتیم که به انگانو نبگیم، چون که انگانو چیزایی میخواست که حالا ما با دید ما جور در نمی اومد. خب باش کنار نیومدیم و بعد از بررسی دقیق گفتیم نه آقا ما نمیخوایم انگانو رو ساین کنیم. خب این حرفای کسیه که انگار مثلا دستش، دیدین ضرب المثل خودمون میگن گربه دستش به گوش نمیرسید میگفت پیف پیف بو میده. این الان شده وان چمپیونشیپ، این شده آقای چاتری. من همچین چیزایی قبلا از این چاتری دیدم. خب حتی دانا وایت رئیس UFC هم وقتی که انگانو رو از دست داد اینجوری نمیومد بگه، یعنی تا حدود میومد بگه اونم یکم اینجوری میگفت در مورد انگانو، چون که انگانو توی UFC باقی نموند و رفت، اونم این حرفا میزنه، مثلا میگفت نه آقا به نظر من حالا جان جونز بهترین سنگین وزن اینا، ولی این یه حرفایی میزنه که انگار یه جایش داره میسوزه. اینم دارم بازم بهتون میگم علی اکبری به نظر من اگر وان چمپیونشیپ میموند در حال حاضر بهترین سنگین وزن اونجا نبود، ولی جزو 3-4 تا فایتر برتر وان چمپیونشیپ بود و الان این چاتری یه جوری داره صحبت میکنه که انگار مثلا 20 نفر اونجا تو دسته سنگین وزن وان چمپیونشیپ دارن رقابت میکنن و اینقدر فایترهای زیادی اونجا دارن که دیگه حالا به علی اکبری گفتن نه نمیخوایمت. وان چمپیونشیپ میدونین چند تا فایتر داره در حال حاضر توی دسته سنگین وزنش؟ 6 تا. عمر روگروکینه، آناتولی مالیخینه، کانگجیوانه، مارو سریلیه که اصلا قبلا به علی اکبری باخته، تازه یه لشکر سیاهی درست و حسابیه، کریل گریشنکوه که اونا همچین خیلی تاپ نیست، یعنی به بوچشا باخته، به تموم این فایترهای تاپ باخته. آرژان بولاره که این هم باز به علی اکبری باخته و بن تایمن یا کاناداییه. همین 6 نفرن در حال حاضر. یه چیز خیلی جالب براتون میگم که خیلی اصلا به این داستان فکر نمیکنن. بوچشا الان قراردادش با وان چمپیونشیپ تموم شده. بوچشا هم قراردادش با وان چمپیونشیپ تموم شده. الان توی حالت لیمبوه، یعنی اینجوری بگی، یعنی توی حالت چجوری میگم 50-50 بمونه یا بره. احتمال داره هر لحظه بگن بوچچا الان وارد UFC شده، با UFC قرارداد بسته. این احتمالا وجود داره و احتمال هم داره اگر مثلا بهش قرارداد بدن، مثلا بهش تایتل فایت بدن، شاید بمونه. ولی یه مشکلی که همه دارن با وان چمپیونشیپ اینه که بهشون فایت نمیدن، به MMA کارا فایت نمیدن توی وان چمپیونشیپ. بوچشا قبل از اینکه بیاد با علی اکبری مبارزه کنه اصلا بهش فایتی نمیدادن. اصلا صداش در اومده بود تو اینستاگرام، میگفت آقا به من فایت بدیم، الان بیشتر از 1 سالی که مبارزه نکردم. علی اکبری هم خیلی طول میکشید تا بیاد مبارزه کنه. خیلی از این MMA کارایی که توی وان چمپیونشیپن سر این داستان خیلی شاکیان، میگن آقا به ما فایت نمیدن. اینجا یک سازمان مویتایه، اونایی که مویتای مبارزه میکنن و مویتای کاراشون، آره شاید چند ماه بیان مبارزه کنن،
حتی کیک بوکسینگشون هم اینجوریه. یعنی اون کیک بوکسرایی هم که اونجا هم بودن کم کم مبارزه میکردن. اون کسی که قهرمان کیک بوکسینگشون بود که اومد ایرج عزیزپور رو زد. حالا در مورد ایرج هم بعداً صحبت میکنیم. آقای نیکیتا کریلوف. نه نیکیتا کریلوف نبود. رومان کریکلیا. رومان کریکلیا ایرج عزیزپور رو توی اون تایتل شات خیلی نزدیک شکست داد که حتی ایرج هم میتونست تو راند 1 ببره. حالا بعداً واردش میشیم، در مورد اونم صحبت میکنیم. توی سال 2022 اون فایت مقابل ایرج برد، شد قهرمان کیک بوکسینگ وان چمپیونشیپ. از سال 2022 به این ور فقط یک فایت انجام داده. توی 3 سال یک فایت انجام داده. این تازه کیک بوکسینگه. من داشتم در مورد MMA صحبت میکردم. منظورم اینه که خیلی از این روبرتو سولدیچ یکی از بزرگترین استعدادهای اروپا به جای UFC رفت وان چمپیونشیپ. اصلا حرومش کردن، یعنی اصلا زدن داغونش کردن. اصلا دارم بهتون میگم کریر روبرتو سولدیچ رو اصلا زدن داغون کردن. روبرتو سولدیچ توی کیج وریرز نبود، خود کجا بود؟ توی KSW چمپ بود. توی KSW قهرمان بود. یکی از بزرگترین استعدادهای اروپا بود. شاگرد میرکو کروکاپ بود. به جای UFC رفت قرارداد بست با وان چمپیونشیپ. اومد گفت که وان چمپیونشیپ اونجا چند تا دیسیپلین داره، من میتونم هم MMA مبارزه کنم، اونجا قهرمان باشم، هم میتونم برم توی مسابقات کیک بوکسینگ و مویتای مبارزه کنم. یه سازمان رزمی خیلی باحال و بزرگ، گزینه‌های زیادی دارم اونجا. رفت اونجا قشنگ بدبختش کردن. از زمانی که رفته توی وان چمپیونشیپ 2 تا فایت بیشتر انجام نداده. فایت اولش که نو کانتست تموم شد، یه زانو خورد تو بیضه بندش، دیگه نتونست ادامه بده. فایت دومش هم که توی آمریکا رفته بودن، یعنی وان چمپیونشیپ رفته بود آمریکا، اونجا به زباستیان گادستان نوکوت شد توی راند دوم. چه فایتی هم بود. الان قراره به زودی توی قطر، الان به اونجا هم میرسم، توی قطر با یه روسیه مبارزه کنم. فکر کنم همین چیز هم باشه از این داغستانیا. ولی منظوری که توی این 3 سال فقط 2 تا فایت انجام داده. از سال تازه چی توی این 4 سال فکر کنم طرف سال 2021 بود، اصلا فایت نمیدن به فایتراشون. چرا؟ چون که از لحاظ چی میگن، اکونومی، از لحاظ اکونومی وضعیتشون خرابه. منظور از لحاظ مالی. چند سالی هست که میگن آقا وان چمپیونشیپ یه جورایی مشکلای مالی داره، ولی خب این چتری یه بروزلی واسه خودش، یعنی خیلی آدم زرنگ، آدم هفت خطی این چتریه. خب و اگر درست یادتون باشه وقتی که پارسال بود رفتن قطر که علی اکبری هم اونجا اومد آژان بولا رو زد، اونجا قطریا خیلی بهش کمک کردن، از لحاظ مالی و اینا خیلی بهش کمک کردن. ولی حتی اونا هم الان توی این راپورت نوشته که این اون اینوسترای قطری، اونایی که اومدن سرمایه گذاری کردن توی این سازمان، حتی اونا هم یکم دودل بودن، چون که میدن آقا این خیلی مثل که یه جورایی مشکلای مالی زیادی داره و اینا. ولی به هر حال این یکی از اون دلایلیه که خیلی از اون کسایی که اونجا مبارزه کردن و اینا الان در حال اینن که در حال در رفتن از وان چمپیونشیپن. همونجوری که بهتون گفتم مارکوس بوششا اصلا با وجود این که نفر بعدیه و به احتمال خیلی زیاد باید بیاد سر کمربند قهرمانی وان چمپیونشیپ مبارزه کنه و اون چیزیه که خودش میخواد، مطمئن باشین بچه اینجوری که بهتون میگم میترسه که اگر اونجا قراردادو تمدید کنه امکان داره دوباره گیر بیفته، امکان داره مثلا 4 سال دیگه اونجا گیر بیفته و توی این 4 سال سالی به زور یه مرتبه بیاد مبارزه کنه و دیگه بعد از این که قراردادش حالا تموم شده اینا دیگه شاید سنش زیاد
سنش رفته باشه بالا واسه یو اف سی و دیگه حتی نتونه وارد یو اف سی بشه. الان بوچشا همچین خیلی جوون نیست اونجوری. بذار اینجا برام نگاه کنم بوچشا رو. مثلا روبرتو سولدیچ چند سالشه؟ روبرتو سولدیچ 30 سالشه. داداش بدبخت شدی توی اونجا. بعد میرفتی همونجا. مارکوس بوچچا چند سالشه؟ 35. یا الان یا هرگز. الان بوچچا مطمئنم با خودش میگه آقا من برم وارد یو اف سی بشم. یو اف سی هم همچین دسته خیلی شلوغی نداره در حال حاضر. توی یو اف سی دسته سنگین وزن شلوغی نداره به جز اسپینال و جان جونز هم که الان دو فایت دیگه شاید با بازنشستگی شاید هم اصلا دیگه نبینیم جان جونز اصلا بر نمیگرده با اسپینال مبارزه کنه. ببینید به جز اسپینال و پاولویچ و 3-4 نفر اون بالا و جان جونز و ژایلتون آلمیدا و اینا دیگه کیو دارن توی یو اف سی؟ بوچشا همین الان بیاد خیلی ها رو میزنه. 35. شاید با خودش بگه آقا اگر من الان نرم وارد یو اف سی بشم این شانس رو تا ابد از دست میدم. اگر تمدید کنم با وان چمپیونشیپ احتمال داره گیر بیافتم. حتی اگر بیام قهرمان بشم مقابل عمر، منظورم عمر روگروکین، تازه اونم از لحاظ استایل که من واسم سخته. یه مرتبه قبلا بهش باختم. آیا واقعا اون تایتل شاتو میخوام یا بهتره بزنم به چاک برم یو اف سی با یو اف سی قرارداد بنویسم؟ ولی چیزی که دارم میگم، این چیزی که میخوام به این نتیجه برسم اینه که آقا خیلی‌ها دارن از یو اف سی خیلی‌ها دارن از وان چمپیونشیپ جدا میشن. چرا آقای چاتری نمیاد در مورد بوچشا همچین حرفی بزنه؟ چرا در مورد ایرج عزیزپور نیومد همچین حرفی بزنه؟ ایرج با 2 تا باخت پشت سر هم از وان چمپیونشیپ جدا شد. مقابل کریکلیا و باخت مقابل اوپاچیچ. علی اکبری فایت قبلیش اومد به بوچشا باخت، به کانتندر شماره 1 باخت. قبل از اون 4 تا برد پشت سر هم داشت. یه تایتل چالنجر بود که همین سریلیه که هنوز داخل وان چمپیونشیپه که علی اکبری تمومش کرده بود. بعد از اونم برندون ورا و بولا رو شکست داده بود. حالا برندون ورا میگن آقا تاریخ مصرفش گذشته بود، برندون ورا میگن سنش رفته بود بالا و به هر حال قهرمان وان چمپیونشیپ بود دیگه. 2 تا قهرمان وان چمپیونشیپ رو پشت سر هم زد. بعدن تازه یه تایتل چالنجر سابق زد و یکی از اون کانتندرها باخت. و چرا الان بولا رو سریلی هنوز تو وان چمپیونشیپ بعد اونا الان اتفاقا یه هفته دیگه فایت دارن تو قطر. چرا اونا هنوز تو وان چمپیونشیپن؟ چرا در مورد اونا همچین حرفایی نیومده بزنه؟ چرا اومده این حرفو زده؟ آیا امکان داره که علی اکبری نخواسته تمدید کنه؟ آیا احتمال این وجود داره یا نه؟ اینو به من بگین. از دید علی اکبری هم یه لحظه نگاه کن. علی اکبری شاید مثلا با خودش بگه وان چمپیونشیپ بمونم یا نمونم. آیا احتمال داره برم مالیخینو بزنم و عمر رو بزنم، عمر روگروکینو بزنم؟ شاید نه. شاید بهتر باشه برم یه جای دیگه. شاید جای دیگه شانس بیشتری داشته باشم. شاید اگه مثلا برم تو پی اف ال، این تورنمنت پی اف ال منا، آخه این کسایی که تو پی اف ال منان کیان؟ خیلی تابلوان. تازه چی بیاد اونجا $100,000 هم ببره راحت. کسایی که تو پی اف ال منا دیدم بابا خیلی وضعشون خراب بود. یعنی کسایی که تو پی اف ال منا مبارزه میکرد تو چیزای تورنمنت‌های عربستان، مطمئنم سال دیگه فایترهای جدیدی میاد. احتمال داره، من شنیدم حالا فایترهای جدیدی میان وارد میشن اونجا، سخت‌تر بشه. ولی کسایی که ما پارسال دیدیم بابا بیخیال بابا. به هر حال احتمال داره که یه احتمالی وجود داره. من که با علی اکبری صحبت نکردم ولی دارم در مورد احتمالات صحبت میکنم. احتمال داره که خودش نخواسته بمونه. احتمال داره مثلا شاید بخواد بره یه جای دیگه. حالا یو اف سی نه ولی مثلا جای دیگه، مثلا همونجوری که بهتون گفتم پی اف ال. شاید بخواد بره رایزین مثلا، به عنوان مثال دارم میگم. شاید بخواد بره یو ای ای وارریرز. شاید بخواد بره بریو. حتما که نباید یکی بره یو اف سی. حالا در موردی که کجا مبارزه میکنه یه لحظه اجازه بدین من اینو فراموش کردم بهتون نشون بدم.
صحبت‌های راینر دریدر هم میخواستم بهتون نشون بدم که به همه میگه آقا نرین وان چمپیونشیپ. این راینر دریدر قهرمان سابق UFC، ببخشید قهرمان سابق قهرمان سابق وان چمپیونشیپ چمپشون بود. ببین چی میگه. الان اومده وارد UFC The stress I've been put through, the stress my family's been put through, to even just get fights. میگه دهنم صاف میشه تا من فایت بدن. میگه چقدر استرس داشتم، همینطور چه فشاری رو من و خانواده‌ام بود که فقط بهم یه فایتی بدن. It hasn't been nice. This is something. It's hard for me to talk bad because I've had a couple good years at one. میگه نمیخوام در موردشون بد صحبت کنم چون چند سال خیلی خوبم داشتم توی وان چمپیونشیپ. همیشه بد نبوده. As well, in the beginning they treated me well, but over the last couple of years it's been really bad. And میگه اون چند سال اول خیلی خوب بود ولی سالهای آخر خیلی واسم بد پیش رفت و اینا. خب معلومه اولش اومدی قهرمان شدی توی دسته بیدر و پیکر که مثلا یه فایتر فقط گذاشتن جلوت، اومدی یه نفر رو زدی به تایتل شو قهرمان. میفهمی؟ میگم قهرمانای وان چمپیونشیپ لات کوچه خلوتن همشون، مخصوصا تو این کلاس‌های وزنی پایین. دسته سنگین وزن وان چمپیونشیپ از همه کلاس‌های وزنیش توی رشته MMA شلوغ‌تره. من قبلا هم میومدم میگفتم آقا دسته سنگین وزن وان چمپیونشیپ از بلاتور بهتره، چون بلاتور هیوی ویت زیاد نداشت اون موقع، همین یه سال دو سال پیش. رایان بیدر همینجوری رفته و قهرمان شده بود و اینا. البته اونام کسایی دارن که از اینا بهترن، مثلا وادیم نمکوف میتونست بیاد اینا رو شکست بده. من میومدم در مورد مالیخین و اینا میگفتم آقا مالیخین رو غلیکی گنده نکنیم بابا، چند تا فایتر اونجا هست آخه. ولی در کنار UFC مثلا شما بخواید بگین کدوم سازمان بیشتر از همه سنگین وزن داره، یکی وان چمپیونشیپ، یکی UFC از همه بیشتر داره، نزدیک 30 تا فایتر داره هیوی ویت، ولی بعد از اونها وان چمپیونشیپ دیگه که حالا علی اکبری هم یکی از اونها بود. ولی بقیه کلاس‌های وزنی وان چمپیونشیپ خیلی خلوت بودن. یعنی مثلا کلاس وزنی که الان راینر دریدر توش بود، میدل ویت، لایت هیوی ویت، کیو دارن اونجا؟ یه نفر بود اون آنگلا انسانگ، اون آسیاییه، نمیدونم اصالتا کجا، بورمه‌ایه، آره مار بورمه‌ای. ببینم اینجا فکر کنم اتفاقا قرار بیاد مبارزه کنه تو همین قطر، اگر اشتباه نکنم دیدمش آنگلا انسانگو، شاید فایتش کنسل شده باشه. مار بورمه‌ای ایناش آنگلا انسانگ، این قرار مبارزه کنه. این چند سال اینجا قهرمان اینا بود، چون که اینا یه سازمان آسیایی ان، یا آسیایی می‌خواستن که اونجا قهرمانشون بشه. این قهرمان هیوی ویت بود، بعد لایت هیوی ویت بود. بیدر و پیکر چند وقت یه بار یه لشکر سیاهی میآوردن میذاشتن جلوش بیا بزنش دمت گرم و اینا. ولی بعد این رسید، این اومد اون مار بورمه‌ای رو زد، 2 تا کمربندش ازش گرفت، ولی همین بلا هم سر خودش اومد. چند سال بعد آناتولی مالیخین اومد اینو 2 تا کمربند ازش گرفت. اوایل وقتی که قهرمان بود لات کوچه خلوت بود، عکساشو میگرفت با کمربندش، بهش یه چند وقت یه بار یه سیاهی لشکر میومدن بهش میدادن، میزد، پول خوبم بهش میدادن و اینا و خوب پیش میاد. ولی وقتی که 2 تا کمربندشو به مالیخین باخت دیگه اونجا خورد به بنبست، دیگه بهش فایت نمیدن. دیگه نو که اومد به بازار کهنه میشه دلازار. دیگه از اون موقع به بعد بهش فایتی ندادن آقا به این. و این داستان الان باعث شد که الان این بزنه از اونجا بزنه به چاک. همین که قراردادش تموم شد زد به چاک. دیگه پشت سرشو نگاه نکرد تو وان چمپیونشیپ. الان اومده وارد UFC شده، دمش گرم 2 تا فایتو برده. الان اینجا رو گوش کنین. میگه اوایل خوب بود ولی الان که رسیدیم به اینجا سالهای آخر دیگه خیلی واسه من بد بود، چون که دیگه قهرمانم نبود دیگه. And this is something I feel I have to do for other fighters. If you think of signing with one championship, don't. It's that simple. You should not. میگه
دوست ندارم در مورد این موضوع صحبت کنم، ولی وظیفه خودم میدونم که بیام به تمام فایترایی که در فکر اینن که با وان چمپیونشیپ قرارداد ببندن و وارد وان چمپیونشیپ بشن، بهتره که وارد وان چمپیونشیپ نشین اونجا، نرین اونجا. این حرفی که اومد زد، این خیلی حرف سنگینی اومد زد راینر دریدر رو. حرف قهرمانشون تا یه سال 2 سال پیش قهرمان بود. میگه آقا دیگه نره، میگه هیچ فایتری بهتره که اونجا نره. There's nothing there. هیچی اونجا نیست. چه حرفی زد؟ میگه هیچی اونجا نیست. فکر نکنید میری اونجا دم به دقیقه میاد ماهی یه بار بهتون فایت میده. اینجا یو اف سی نیست که مثلا دانا وایت اینجا بیاد بشه میگه آقا ما وظیفمون اینه که طبق قراردادی که با فایترها داریم، ما سالی حداقل 3 تا فایت باید پیشنهاد کنیم به همه فایترها. اگر خودشون بخوان سالی 3 مرتبه میتونن مبارزه کنن، ولی تو وان چمپیونشیپ اینجوری نیست. امکان داره 3 سال یه بار بیان مبارزه کنن. یعنی اونجا نونشون آجر میشه دیگه. فایترها که دکتر مهندس نیستن که ماهیانه بیان حقوق بگیرن، که فایت با فایت میان حقوق میگیرن. حالا شاید توی اون یه فایت خیلی خوب پول بگیرن، ولی اگر یکی 3 سال یه بار بیاد مبارزه کنه دیگه باید بره تو خیابون زندگی کنه. متوجه چی میگم؟ این دیگه حرف راینر دریدره. حالا چیزی که میخواستم اینجا بگم، من همه اینا رو اومدم تعریف کردم، ولی میخوام همش در نهایت به این نتیجه برسم که این داستان علی اکبری خیلی مشکوکه و من فکر میکنم چیزی که الان من همه چیزا رو کنار هم میذارم، به همه این موضوعا فکر میکنم، در مورد همه چیزایی که صحبت کردم میبینم آقا من احساس میکنم شاید خود علی اکبری شاید دلش واقعا نخواسته اونجا باشه، شاید دلش بخواد بره یه جای دیگه مبارزه کنه، شاید با خودش گفته باشه که آقا من بمونم توی وان چمپیونشیپ شاید قهرمانم نشم. اگر بخوام عاقلانه فکر کنم میبینم آقا راهی که جلومه شاید یه مقدار سخت باشه، شاید هم اون پولی که میخواسته رو بهش ندادن، شاید یه قرارداد بالاتر میخواسته، وان چمپیونشیپ هم نیومده اون پول رو شاید بهش بده و با خودش علی اکبری فکر کرده آقا شاید من برم یه جای دیگه بیشتر بهم پول بدن، شانس بردنم هم شاید بیشتر باشه. سازمان‌های جدیدی اومدن مثل جی اف ال، الان سازمان جی اف ال هم اومده، شاید با خودش بگه شاید برم اونجا تو جی اف ال مبارزه کنم. حالا در مورد آینده علی اکبر الان به زودی صحبت میکنم، ولی خب همه این چیزا رو گفتم در مورد این چیز، چون یه حرفایی که الان چاتری زده انگار مثلا واقعا یه جاییش داره میسوزه، میدونی که اصلا انگار واقعا اینا میخواستن ادامه بدن. بعد علی اکبری گفته شاید نمیخوام، بعد من گفته آره ما نمیخواستیم، اون میخواست ما نمیخواستیم. چرا در مورد بقیه اینجوری نمیگه؟ چرا در مورد علی اکبری انگار مثلا چه هیزومتری علی اکبری با اون فروخته آخه؟ متوجهید؟ در مورد این چیز منو به شک میندازه. چرا در مورد ایرج عزیزپور نیومد اینو بگه؟ ایرج عزیز، حالا چرا من دارم مثال ایرانی میزنم، ولی ایرج عزیزپور هم 2 تا بازی آخرش تو وان چمپیونشیپ اونم 3 تا برد پشت سر هم داشت، 2 تا آخرش سر کمربند هم مبارزه کرد، خیلی هم خوب مبارزه کرد، خیلی هم کیک بوکسر قرص و محکمی. الان میریم بعد از آینده علی اکبری هم در مورد اون صحبت میکنم، ولی شاید در مورد بقیه اینجوری نمیگه. الان اگر بوچچا رفت از وان چمپیونشیپ احتمال داره بیا یه چیز بدی هم در مورد بوچچا بگه. یه حالت اینجوری من به نظرم میرسه و همه چیزم گفتم آقا. حالا بریم در مورد آینده علی اکبری صحبت کنیم. یو اف سی میره، پی اف ال میره یا جی اف ال یا یه جای دیگه. یو اف سی که بچه‌ها احتمالش خیلی کمه. حالا این عکس رو نشون بدم. یو اف سی چرا میگم کمه؟ چون که علی اکبری فکر کنم 37 سالشه، 36 هفته دیگه، حالا میگیم 37 در بدترین حالت. یو اف سی شاید فایترایی که یه مقدار جوان‌ترن رو بخوان. الان من میدونم یکی میگم آقا این مادام العمر محروم از چون که سازمان‌های ضد دوپینگ آمریکا اومدن اینو مادام العمر محروم کردن و اینایی اصلا دیگه نمیتونه به خاطر اون داستان دوپینگ اینا که آزمایش دوپینگش توی سال 2013
توی کشتی مثبت شده بود و مادام العمر اون وادا میشه World Anti-Doping Agency، اون سازمان ضد دوپینگ جهانی اومد اینو مادام العمر محروم کرد. خیلی اینجوری میگن آقا به خاطر اون داستان دیگه نمیتونه بیاد وارد UFC بشه. ما خودمون خیلی قبلا در مورد این داستان صحبت کردیم، زمانی که نزدیک 5 سال پیش اینا بود، 5 6 سال پیش بود، 6 سال پیش اینا، علی اکبری قرار بود وارد UFC بشه و با اونا تقریبا قرارداد رو نوشته بود، ولی به خاطر گفتن یه مشکلاتی به گذشتهش ربط داشت، گفتن به خاطر اون داستانای به خاطر اون تست مثبت دوپینگش و اینا ربط داشته به اون داستان، به خاطر اونه که وارد UFC نشد اون موقع. حالا اون موقع تیمش که میگفتن آقا مشکل ویزا داره، الان که دیگه میدونیم مشکل ویزا نداره، یعنی اگر مشکل ویزا هم داشته باشه فرقی نمیکنه. آقا الان UFC داره میره عربستان، میره امارات، اونجا که دیگه میتونه بره علی اکبری، پس مشکل ویزا این وسط نیست. همزه هم بهش ویزا نمیدادن، یکی از اون ستاره‌های بزرگ UFC، ربطی نداره به ویزا. حالا من اینجوری بهتون میگیم اوکی ربط داشت به اون تست مثبت دوپینگش، درست، ولی اون موقع الان با امروز فرق میکنه. اون موقع UFC قرارداد داشت با سازمان یوسادا، United Anti-Doping Agency، سازمان ضد دوپینگ آمریکا، و یوسادا زیر نظر وادا بود، World Anti-Doping Agency. اونا با هم یه جورایی وابسته بودن. وادا مثلا چیزای المپیک و این چیزا رو میاد آزمایش میکنه، یوسادا هم خیلی تورنمنت های مختلف و این چیزایی که خودشون قرارداد دارن با خیلی جا. یکی از اونایی که باشون قرارداد داشت UFC بود، ولی الان UFC از پارسال به این ور با یه جای دیگه قرارداد بسته، یا بهتر بذاریم بگم خودشون یه سازمان ضد دوپینگی درست کردن تو خودشون، یعنی اصلا وابسته به هیچ کسی نیستن. الان UFC سازمان ضد دوپینگ خودشو داره، الان اسمش هم اینجا بیارم واسهتون، اینجا همونجوری که می‌بینید نوشته UFC announces details of new anti-doping program. اسمش اینه Drug Free Sport International. این الان سازمان دوپینگیه که الان خودشون درست کردن و دیگه با یوسادا چی همکاری نمی‌کنن. حالا من به چه نتیجه‌ای میخوام برسم؟ اون موقع وقتی که علی اکبری نتونست وارد UFC بشه، اون موقع UFC با کسی قرارداد داشت، با یه سازمانی قرارداد داشت که زیر میشه گفت یه جورایی نظر اون وادا بود، اونی که مثلا مادام العمر اومده بود علی اکبری رو محروم کرده بود، زیر نظر اون بودن. الان که دیگه مال خودشونو دارن، من فکر نمی کنم مشکلی باشه و اینا. اگر UFC بخواد میاد. علی اکبر الان بالا 2 میلیون و اینا فالوور داره. UFC این روزا به فکر چیزای دیگه است. از زمانی که توی این چند سال اخیر خیلی چیزا شده فضای مجازی و اینا، UFC به چیزای دیگه داره نگاه میکنه. شارا ماگومدوف خیلی مثلا به نظر شما، به نظر من که هیچ زمانی منو نیومد اونقدر زیاد ایمپرس کنه. حالا بعضیا رو ایمپرس کرد، ولی اون چون که خیلی طرفدار داشت و فالوور زیاد داشت و اینا، آوردنش توی UFC. حالا بدون شکست هم بود، بقیه هم خیال میکنن اوه بدون شکست چیکار کرده و اینا. منظور این که شاید UFC بیاد مثلا به تعداد، به محبوبیت یه فایتر نگاه کنه، ببین چقدر فالوور داره و اینا، شاید مثلا به خاطر اون خیلی‌ها رو مثلا بیارن وارد کنن، خیلی‌ها به خاطر محبوبیتشون مثلا واردشون میکنن، مثلا یه عده زیادی طرفدار دارن به خاطر اون میارنشون توی UFC. ولی علی اکبری الان همونجوری که بهتون گفتم الان نزدیک 37، نمیگم خیلی احتمال داره حتما بیاد وارد UFC بشه، ولی یه احتمال کوچیکی وجود داره. و الان دیگه اون یوسادا نیست که مثلا بیاد جلوی ورودش رو به UFC بگیره، الان دیگه اون سازمان ضد دوپینگ خودشونو دارن. حالا من با دوپینگ و اینا مخالفم، من نمیگم دوپینگ خوبه و اینا نه، مسلما منم ضد دوپینگم، ولی خب ببین بچه‌ها الان فکر نکنید الان UFC
مرکز ورزشکارای جهان و اینا، خیلی هاشون آزمایش دوپینگشون مثبت شده. براک لزنر که از بزرگترین ستاره یو اف سی تا خرخره آمپول میزد، میومد توی یو اف سی مبارزه میکرد، تا خرخره دوپینگ کرده بود. الیستر اووریم، همشون. جون جونز قهرمان یو اف سی آزمایش دوپینگش مثبت شده، هیچ زمانی اقراق نکرد. چی میگن؟ اقرار نه. ببخشید بچه‌ها، من الان دیر موقع است یه مقدار دیگه، حالا فارسی مزدک رو ببخشید دیگه. اقرار نکرد هیچ زمانی. جون جونز هیچ زمانی نمیاد بگه آقا من حتما این کارو کردم و اینا. همیشه گفت آقا من یکی به من یه چیزی داد خوردم، اون منو اینجوری کرد و اینا. ولی آزمایش دوپینگش مثبت شده، چند بارم مثبت شده. عثمان نورماگومدوف، همین پسرعمو حبیب نورماگومدوف، همین پارسال سر چیزای دوپینگ 6 ماه محروم بود دیگه، مثبت شد با آزمایش دوپینگش. بعدن هی بهانه و اینا، آقا ما اومدیم نشون بدیم، گوش نکردن، دیر نشون دادیم و فلان. همیشه هم یه بهانه‌ای دارن. من دارم آدمای معروفو میگم که کسایی که الان خیلیا میشناسن رو دارم میگم. حتی اسلام مخاچب هم خیلی پیش آزمایش دوپینگش مثبت شد. یعنی بعدش هم اومدن گفتن که آقا اشتباه شده بود و فلان شده بود و مثلا تا آخر این ماه ممنوع بود، تا آخر ماه پیش ممنوع بود، از اول این ماه به این ور اوکی بود. متوجه؟ یعنی هی چیزای کوچولو می آوردن. یعنی مثلا سفیدشویی رو انداخته بودن. اول مثلا یکی رو میگرفتن آزمایشش مثبت میشد، بعدا میگفتن نه این قانون اینجوری بود، تا پایان ماه پیش ممنوع بود، جزء مواد غیر ممنوع بود، از اول این ماه به این ور الان اوکی بود. حالا کاری ندارم اسلام مخاچب، من خیلی خوشم میاد ازش، ولی دارم حتی جون جونز، ولی منظورم اینه که ستاره‌های بزرگ اینجوری، ویتور بلفورد، اون اصلا تا خرخره دوپینگ میکرد، آمپول میزد. حالا نه آمپول میزد یا میخورد یا لهجی، ولی اونم خیلی اینجوری بود و اینا. خیلیا. اندرسون سیلوا، یکی از اسطورهای یو اف سی. منظورم اینه که اینا بگین آقا این دوپینگ کرد، مثلا این روسیا فلان و اینا، بعد مثلا از اون طرف مثلا برین از یکی دیگه تعریف تمجید کنی. من دارم بزرگترین ستاره‌های یو اف سی رو میگم که فکر نکنی اونجا مثلا ورزشکارایی که مثلا هیچ زمانی دوپینگ نکردن و خیلی چی میگن، خیلی شهرتشون چی میگن، خیلی روسفید بودن و هیچ زمانی هیچ کاری نکردن و بهترین باید الگو باشن واسه بقیه ورزشکارا، هیچ زمانی دوپینگ نکنن. نه، اونجا هم خیلی از این اتفاقا افتاده، خیلی‌ها رو آزمایش دوپینگشون مثبت شده گرفتن. این اتفاقا میفته توی این ورزش‌های رسمی. خب الان هم که دیگه مال خودشونه دیگه دیگه فکر نمی‌کنم به این راحتی بیان ستاره‌هاشونو بهشون این لکه‌های ننگو بزنن. حتی اومدن به اسلام مخاچب یکی از این کاپشنا دادن، بهشون میان از این کاپشنا میدن، میگن آقا مثلا 50 تا آزمایش دوپینگو منفی بوده آزمایشش، یعنی توی این 50 تا آزمایش قبلیش هیچ زمانی هیچ چیزی نشون نداده، میان بهش جایزه میدن، بهشون یه کاپشنی میدن، مثلا میگن این جایزه تو که مثلا تو آزمایش‌های دوپینگ هیچ زمانی آزمایش دوپینگت مثبت نشد. اومدن به اسلام مخاچب هم حتی یه جایزه دادن، بعد حتی اومدن در مورد اون داستان قبلی هم صحبت کردن که اصلا اونو پاپوش واسه اسلام مخاچب درست نکنید، اون اشتباهی بود و اینا. حتی اومدن دوباره اومدن اون لکه رو بشورن، لکه سیاهو از کارنامه مخاچب مثلا بشورن. و نه تنها مخاچب، من میگم مخاچب رو خیلی دوستم، خیلی فایتر کار درست و عالیه، ولی دارم بهتون میگم که همچین اتفاقایی افتاده. نه یا اینجا مثلا بگم آقا علی اکبری اینجوری فلان و اونجوری، که اصلا میگم خیلی آقا مثلا یکی بره دوپینگ کنه میاد قهرمان دنیا بشه، شما برین دوپینگ کنین ببینم اصلا قهرمان کوچه‌تون میتونی بشین یا نه. یعنی میگم در کنار تمرین کردن باید این چیزا باشه. وای چجوری دارم صحبت میکنم، احساس میکنم دارم میگم مردم برین دوپینگ، در حالی که اصلا اینجوری نیست. من با دوپینگ مخالفم، هرگز دوپینگ نکنید، به بدنتون صدمه وارد نکنید. همه اونایی که دوپینگ میکنن هزار تا بلا بعد از سرشون میاد، شاید تو دوران جوونی چیزی متوجه نشن، ولی بعدن هزار تا عواقب داره واسهشون. اصلا دوپینگ نکنید.
از طرف دیگه کسایی بودن که هیچ زمانی دوپینگ نکردن، خیلی هم کاردرست بودن. حبیب نورماگومدوف، جورج سن-پیر، اسطوره‌های اینجوری داشتیم. یعنی جورج سن-پیر هیچ زمانی نیومد دوپینگ کنه، دیمیتری جانسون هیچ زمانی نیومد دوپینگ کنه. کسایی هم بودن که واقعا یه لگسی و یه میراث بزرگی از خودشون باقی گذاشتن. من نمیخوام فقط بگم، من فقط چون که حالا علی اکبری ایرانی و اینا و من همیشه دوست دارم هموطنام موفق بشن. حالا به هر حال اگر یکی تو سازمان‌های بزرگ موفق بشه میگن آقا ایرانیه، به هر حال این دیگه حالا اسم ایران اون پشت یعنی بزرگ میشه و باعث پیشرفت ورزش تو مملکت خودمونه دیگه. حالا با وجودی که خیلی وضعیت خرابه در حال حاضر و اینا متاسفانه، ولی خب به هر حال هر ایرانی بره توی سازمان‌های بزرگ مقام بیاره و اینا باعث میشه که شاید بقیه هم تشویق بشن، شاید بقیه بیشتر تمرین کنن و اینا. بعد اون سازمانایی که مثلا میرن یه ایرانی از اونور اینقدر گندشه، شاید مثلا برن ورزشکارای دیگر هم بیارن از اون کشور. به هر حال علی اکبری شاید وارد UFC بشه، شاید هم نشه، احتمالش کمه چون سنش یه مقدار رفته بالا، ولی خب احتمال هم داره بشه. خدا رو چه دیدی منیجرش که علی عبدالعزیز و یکی از اون منیجرای تاپ حال حاضر دنیاست، میشه گفت خیلی رابطه خوبی داره با UFC. احتمال داره مثلا حتی واسه یه فایت هم که شب بیارنش. خدا رو چه دیدی. من اینو غیر ممکن نمیبینم. ولی اگر وان چمپیونشیپ، حالا وان چمپیونشیپ که دیگه نمیشه، اگر UFC نشد چی؟ یه جای دیگه که احتمال داره بره این GFL یه سازمانیه که هنوز یک بارم ایونت برگزار نکرده. یعنی همش تا به حال حرف بوده، تا به این لحظه که دارم واسه شما صحبت میکنم همش حرفه. الان مثلا این چه مچاپایی درست کردن. وردوم فرانک میر، این فایترایی که اصلا بازنشسته شدن و اینا، لیما هال، رومرو شوگان، کریس وایدمن، لوک راکول، این فایترایی که الان اینجا دارن اعلام میکنن. GFL خیلی تا به حال حرف زده، یعنی هنوز عمل نکرده. فایترهای دیگه گرفتن مثل گگارد موساسی، پانی کیانزاد، مثلا مسعود سفری هم گرفتن. خیلی حرف زدن، یعنی هنوز هیچ چیزی رو عمل نکردن. اگر عمل کنن و ببینید واقعا گنده است، احتمال داره شاید علی اکبری هم بره اونجا، چون خیلی ها رو بردن اونجا. حالا اگر اینا نشن چی؟ PFL هم هست. PFL احتمال داره مثلا بره اونجا. من میتونم احتمال بدم شاید PFL منا شاید بره، شاید، یا امیدوارم بره UFC، یا PFL منا یا UFC. من اینجوری بیشتر دوست دارم. ولی چیزی که من دوست دارم اگر دیر نباشه، به احتمال زیاد شاید PFL منا بیشتر شانسش رو داشته باشه، احتمال داره. و UFC هم یعنی احتمال کوچیکی چی وجود داره. آقا من زیاد صحبت کردم در مورد جای دیگه هم احتمال داره، ولی خب میتونین نظر خودتون هم زیر این ویدیو بنویسین. تا اینجا ویدیو نگاه کردین بچه‌ها یادتون نره لایک کنین، کانال رو هم سابسکرایب کنین. دمتون گرم. بریم وارد داستان ایرج عزیزپور بشیم و ورودش به گلوری کیک باکسینگ. وای وای بچه‌ها، گلوری در حال حاضر بزرگترین سازمان کیک باکسینگ دنیاست. بهتون گفتم. یعنی وان چمپیونشیپ هم که کیک باکسینگ داره، یعنی اونجا هم بد نبود. ولی الان میبینین ایرج عزیزپور رو آوردن از وان چمپیونشیپ دیگه. اینجا میبینین مراد آیگون رو آوردن، اینم توی وان چمپیونشیپ بود دیگه. اینم اتفاقا سر کمربند با همون رومان کریکلیا مبارزه کرد. اوپاچیش هم از وان چمپیونشیپ آوردن. اوپاچیش آخرین کسیه که توی وان چمپیونشیپ آخرین مبارزه ایرج توی وان چمپیونشیپ مقابل همین برگزارش. الان همینجا من خیلی سریع دارم نگاه میکنم، 3 تا فایتر سابق وان چمپیونشیپ رو گرفتن و بعید نمیدونم رومان کریکلیا هم الان وارد شه، چون که رومان کریکلیا اگر قرارداد نداشته باشه با وان چمپیونشیپ ول میکنه میاد اینجا، چون که همونجوری که بهتون گفتم بهشون فایت نمیدن
ولی خب من نمیدونم قراردادش با وان چمپیونشیپ چجوریه. به هر حال رومان کریکلیو هم اگر قراردادش تموم شده باشه با وان چمپیونشیپ یا اگر بتونه فسخ کنه، مطمئنم که با کمال میل میاد وارد این تورنمنت میشه و عجب تورنمنتیه. و همونجور که مطمئنم خیلی هم میدونن، الان ببین بچه‌ها، ایرج عزیزپور الان اولین ایرانیه که وارد وان چمپیونشیپ شده و این خودش باعث افتخاره. میدونم الان خیلی هم میدونم الان بچه‌ها میگن بهرام رجبزاده هم، همونجوری که میگه بهرام رجبزاده هم یکی از اون کیک بوکسورای خیلی کاردرست این تورنمنته. بهرام رجبزاده توی ارومیه به دنیا اومده، ولی ترک دیگه بچه‌ها، ترک. آقا من اینو به عنوان ایرانی نگاه نمی‌کنم، بدم هم نمیاد ازش. من خیلی کیک بوکسر دیدنی و کاردرست و خیلی به قول انگلیسی‌ها خیلی اکسایتینگه، واقعا فایتای خیلی دیدنی به نمایش میذاره، خیلی هم نوکوت داره. تمام کسایی که اینجا هستن، ببین الان قیافه ایرج هم اینجا عکسش رو آوردن وارد کردن. این تورنمنت 32 نفره گلوریه. ولی الان نگاه کنیم مثلا این بهرام رجبزاده که داشتم در موردش صحبت می‌کردم، بچه‌ها دیگه خودش رو ایرانی نمیدونه دیگه. یعنی دیگه نمیدونم چجوری باید بیاد بگه من ایرانی نیستم. دیگه نمیدونم چجوری بگم. من حتی یه جام ندیدم بیاد فارسی صحبت کنه یا اسم ایرانو بیاره. میدونم توی ایران به دنیا اومده، اونجا زندگی کرده و بزرگ شده و شاید میدونم من بزرگ شده اونجا یه جوری، ولی خب از زمانی که رفته دیگه آذربایجان، دیگه خودش رو اون ترک میدونه دیگه، آذربایجانی میدونه. هیچ زمانی هیچ جایی نیومده اسم ایرانو بیاره. اگر شما یه جایی دیدین آقای رجبزاده یه جایی فارسی صحبت کرده اسم ایران آورده و اینا، بیا اینجا به من نشون بدین، لینکشو بذارین، لینک ویدیوشو که منم ببینم، چون من ندیدم تا حالا. و وقتی یکی خودش نمیخواد ایرانی باشه دیگه، آقا منم نمیام به زور ایرانیش کنم. ولی خب با وجود اینا خوشم میاد، بوکسور خیلی کاردرستیه. ولی خب دارم اینجا، من فقط دارم چون که خیلی از بچه‌ها بهم میگفتن و اینا بیا از گلوری صحبت کن، گفت آقا از رجبزاده صحبت کن فلان و اینا. به خاطر همین من میگم ایرج عزیزپور الان اولین ایرانیه که الان وارد گلوری شده، چون که اونجا اسم ایرانه دیگه، اسم آذربایجان یا جای دیگه ای نیست. میگن آقا این از ایران اومده وارد شده. به خاطر همین میگن اولین ایرانیه که اونجا وارد شده. و حالا آرزوی پیروزی واسه دوتاییشون. ولی خب حالا چون که ایرج حالا دیگه ایرانیان، امیدوارم حالا زیاد پیش بره. ولی خب بدون شک یکی از اون کسایی که فیوریت این تورنمنت رو ببره رجبزاده است. یکی دیگه هم این جمال بن صادق، این هم خیلی شاید یکی از اون فیوریت ها باشه. آدمای معروف، کسایی که حالا معروفن و این حالا قبلا ریکوور هوون رو زده. رجبزاده هم چند بار اومده تا نیمه نهایی اینا هی باخته، ولی جزء کساییه که کارشون درسته. اینم جدیدن جورندال اومده چند وقته توی وان چمپیون، این بدرهاری رو زد دیگه اگر اشتباه نکنم. این ادگبویی هم خود این قدیمیاست اونجاست. تارک اوساریا هم خیلی خوبه. این فکر کنم تو کیوان بود قبلا. این بود تو کیوان بود. یه بوسنی، یه رومانیایی هم بود توی کیوان بود، اومده بود یه تورنمنتی آورده بود. به هر حال این آیگون هم که اینم ترک از ترکیه اومده، یعنی واسه وان چمپیونشیپ هم مبارزه میکرد. اگر رومان کریکلیو هم بیاد خیلی جالب میشه. ولی توی همه اینا میگم ایرجم فایت قبلیشو فکر کنم باخت. یه دو تا فایت خارج از وان چمپیونشیپ انجام داده مقابل رومان کریکلیو، هم خیلی نزدیک بود بیاد ببره. راند یک خیلی خوب بود، حتی نزدیک بود نوکوت کنه رومان کریکلیو رو. رومان کریکلیو حتی ناکداون شد، داور اومد تا 10 بشماره. فوق العاده گیج بود توی راند یک مقابل ایرج. توی راند دو اومد ایرج رو حالا از طریق تیکیو نوکوت فنی
دیگه داور اونجا پرید، واقعا فایت استاپ کرد، ولی راند 1 میتونست ببره. خیلی خوب. فایتر سرسختیه. توی تموم کیک بوکسرهای ایرانی که من تا به حال دیدم و ایرج یه چهره اینجوری سرسختی نشون داده، یعنی راحت نمیوازه و همزمان میتونه هر کسی رو مثلا بزنه ناکوت کنه. مثلا فایتش مقابل رومان کریکلیا، نزدیک بزنه رومان کریکلیا رو تو راند 1 تمومش کنه. خیلی مثلا شفقه مثلا یکم شاید چاق که نیست، ولی خیلی جوری گنده مونده است، یکم اینجوری بهش میخوره، یکم توپل موپل باشه، ولی خیلی سرسخته. من معنی چغه رو درست حسابی بلد نیستم، ولی وقتی که عزیزپور رو میبینم یاد کلمه چغر میافتم. یعنی خیلی فوق العاده. امیدوارم که معنی بدی نداشته باشه. من دارم یعنی میخوام تعریف کنم ازش، دارم کلمه چغر رو استفاده میکنم. یعنی خیلی جوری حریف بدقلق سختی میتونه باشه واسه همه. خوبه. چغر اینجا معنی خوبو میده واسه عزیزپور. دمش گرم. فایتر خیلی سرسختیه، میتونه بیاد واسه هر کدوم از اینا مشکل درست کنه. یعنی اگر اون ایرجی باشه که مقابل رومان کریکلیا دیدم، میتونه واسه هر کدوم از اینا مشکل درست کنه. ولی فایت قبلیش هم من ندیدم خداییش. دیدم تموم شده. دیدم از طریق اینجا دارم نگاه میکنم و نوشته تو راند 1 متوقف شده. دیگه ندیدم، نمیدونم چه جوری بوده اینا. امیدوارم که ضربه زیادی ندیده باشه، چون که میگم فایت قبلیش تموم شده بود. توی فایتش هم مقابل اون شکست دومش مقابل اوپاچیش خیلی دسیژن خیلی الکی سری تموم شد و رفت. ولی مقابل کریکلیا ضربه خورد، شاید ضربه زیاد دید. امیدوارم که روی مغزش زیاد تاثیر نذاشته باشه. اون ایرجی باشه که مقابل کریکلیا دیدیم، مقابل هر کدوم از اینا بذارن میتونه ببره به نظر من. یعنی سرسخته، راحت نمیبازه. و حالا رجب زادم خیلی میگم خیلی بوکسور دیدنی و هیجان میاره با خودش. ولی خب به هر حال من میگم اگر ایرانی یه جایی صحبت کنه و اینا، اون موقع مثلا دمش گرم. میدونم بلده، ولی خب ندیدم تا به حال صحبت کنه و اینا. به خاطر همین من به چشم یه آذربایجانی میبینمش، حالا به چشم ایرانی نمیبینمش. حالا این نظر منه. من به چشم ایرانی مثلا مثل داریوش و اینا نیست. بنیل داریوش شکسته بعضی وقتا فارسی صحبت میکنه. اگر مثلا شما یه جایی بگیرین باش صحبت کنین و اینا، حتی اگر توی پرس کنفرانسی هم یکی یه جایی با داریوش فارسی صحبت کنه، جواب تو میده، حالا سعی میکنه. یا حالا گهگداری اسم ایران رو یه جایی میاره، مثلا من تو ایران بزرگ شدم فلان اینجوری اومدیم اینور، اسم ایران رو گهگداری میاره. یا مثلا گگارد موساسی که اونم اتفاقا خودش حالا بیشتر ارمنی میدونه تا ایرانی، تا 6 سالگی و اینا تو ایران بزرگ شده. ولی هر جایی شما گگاردو ببینین تو پرس کنفرانسی جایی هم باش فارسی صحبت کنین، مطمئنم حالا فارسی جوابتون رو میده. یعنی اون گذشتهشو حالا یه جوری فراموش نکرده. حتی با وجود اینکه الان خودشو ارمنی میدونه اینا، میگم دیگه فارسی باش صحبت کن، فارسی قشنگ جوابتون میده. حتی من خودم یه مرتبه مصاحبهش کردم، چند بار مصاحبهش کردم که توی ویدیوهای قبلی ما برین نگاه کنی، فارسی صحبت اصلا نمیگه نمیگه چی خیلی. ولی من خداییش اگر رجب زاده رو یه جایی ببینم بهش بگم فارسی صحبت کنیم و اینا، نمیدونم بگه آره یا نه، نمیدونم. اینو خداییش شک دارم، حقیقت اینو یه مقدار شک دارم. به خاطر همینه یه حس اونجوری ازش میگیرم. وگرنه به نظر من خیلی کیک بوکسور کار درستی هم هست. هر کی بیاد این تورنمنت رو ببره $1,000,000 میبره. کی شروع میشه؟ 16 فروردین، 2 هفته بعد از عید خودمون. و میشه 5 آپریل. 5 آپریل واسه کسایی که حالا تاریخ میلادی رو حساب میکنن و واسه اونا میگم. ولی خب تاریخ شمسی میشه 16 فروردین. اولین دور این رقابت ها شروع میشه. هنوزم همش مشخص نشده. اینجا
ایرج عزیزپور شماره 25م. رنکینگ نیست، این رده‌بندی نیست، این فقط کسایی هستن که قراره توی این تورنمنت مبارزه کنن. هنوز هم همشون مشخص نشدن. الان یه 2 نفر دیگه هم فکر کنم نزدیک 27 نفر اعلام کردن. ایرج تا به الان تنها ایرانی بوده. حالا میگم، حالا شاید بعضی هم بگن آقا برام هم هست، حالا واسه اونا که مثلا میخوان برام هم حساب کنن 2 نفر، ولی خب روی کاغذ اولین ایرانی ایرجه. ببینیم چی میشه بچه‌ها. خیلی دیدنی میشه. مطمئن باشین که من در آینده میام بیشتر در مورد این تورنمنت صحبت میکنم و بیشتر در مورد این صحبت میکنم. آقا بچه‌ها تا اینجای ویدیو نگاه کردین، حتما لایک و سابسکرایب کنین. دم همتون گرم، مواظب خودتون باشین. خداحافظ.